درود و عشق بر همه عزیزان، خوش اومدید به کانال من بافتنی. قراره با هم امروز آموزش بافت این کیف بسیار زیبا رو داشته باشیم. به این شکل هستش. داخل کار به این تمیزی و جاداری و این هم قسمت پشت کار هستش. قبل از اینکه آموزش رو ببینیم، اگر همین الان وارد پیجم شدی حتما دکمه سابسکرایب رو فعال کن. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این کیف من دارم از قلاب شماره 5 استفاده میکنم. نخم هم نخ یارن آرت آدوره هستش که دولا دارم میبافم و اینکه 2 تا کفی نیاز داریم که من اومدم اینجا 15 تا پایه بلند بافتم، بعد اومدم افزایش انجام دادم، بعد اومدم یه دونه و بعد افزایش و دوباره 2 تا افزایش و آخری 3 تا افزایش. منتها من احساس کردم شاید با این نخ مشکی دید کمتری داشته باشه، من با نخ دیگه کمتر بافت رو انجام میدم که فقط بهتون نشون بدم. و حالا من بافته طبق قانون گرد بافی باید بریم جلو. من با یه رنگ دیگه و تعداد کمتر بافت رو من میبافم. شما پس بعد زدن حلقه جادویی اول میام 2 تا زنجیره میزنم و حالا میرم داخل 15 تا پایه بلند باید ببافید. من کمتر میبافم، فکر کنم 6 تا ببافم که فقط جهت اینکه بهتون نشون بدم چطوری باید ببافید. پس 15 تا پایه بلند میبافید. بعد از بافت 15 تا پایه من میام این قسمت رو میکشم نخ رو و حالا میام به اولین پایه بستم رو میزنم. حالا باید 2 تا زنجیره بزنم که باز حساب نمیشه. میام داخل هر پایه 2 تا میبافم. افزایش، دوباره بعدی 2 تا، دوباره بعدی، پایه بعدی 2 تا، پایه بعدی. پس این رو من دارم فرضی میبافم. شما با 15 تا پایه باید افزایش رو انجام بدید. در واقع تعداد پایه های شما در انتهای کار به 30 تا میرسه. پس من بافت رو ادامه میدم. خب من افزایش رو انجام دادم. حالا میام به این پایه بستم رو میزنم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم که حساب نمیشه. این بار میام 1 پایه بلند میبافم. روی بعدی 2 تا. دوباره پایه بعد به صورت تک. بعدی 2 تا. دوباره پایه به صورت تک. بعدی 2 تا. به همین ترتیب میبافم. خب ببینید اگه بافتتون رو درست انجام بدید در انتهای کار 2 تا دارید. و حالا میام اتصالم رو به اولین پایه میزنم. میام دوباره رج بعد 2 تا زنجیره که حساب نمیشه همینجا میام. حالا باید 2 تا ببافم چون زوجه 2 تقسیم بر 2 میشه 1. پس یه دونه رو اول کار میبافم، یه دونه رو انتهای کار. پس میام حالا اینجا افزایشم رو انجام میدم و دوباره میام این قسمت 2 تا تکی باید ببافم. دوباره افزایش، میام اینجا دوباره به صورت تک 2 تا میبافم و حالا افزایش. در انتهای کار باید یه دونه داشته باشیم که با این میبافیم میشه 2 تا. این 2 تا زنجیره حساب نمیشه. پس میبافم. ببینید بافت رو اگر درست انجام داده باشید بعد از افزایش میایید اینجا 1 پایه بلنده آخری رو میزنید که بعد که به اینجا وصل میکنید این میشه 2 تا. حالا برای رج آخر من روی خود همین بافت کارم رو انجام میدم.
بهتون نشون میدم چون دیگه متوجه شدید به چه صورته. من میام اینجا دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این بار 3 تا پایه بلند میبافم. پس 1 2 و 3 و 2 تا توی یه خونه افزایش داریم. دوباره 1 2 و 3 و حالا 2 تا. به این ترتیب تا انتهای رج میبافم. دیگه اینجا نخم رو کات نمی کنم که برای ادامه کار. منتها یه دونه رو من کات کردم بافتم که اینجا میخوایم بافت گل رو انجام بدیم با هم دیگه. روی این قسمت ها ما میخوایم بافت گل انجام بدیم. اگر درست انجام داده باشید در انتهای کار افزایش داریم و بعد میام به اولین پایه، به اون 2 تا زنجیره کاری ندارم و به این شکل این یک کفی و این هم دومین کفی. برای بافت گل اول من از رنگ قرمز استفاده می کنم. میام از این مرکز میام روی یه دونه از این وسط پایه های بلند به این شکل نخم رو میگیرم و 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میام از همین جایی که نخ رو وارد کردم میام و یک پایه کوتاه میبافم. حالا 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. بچه ها چون نخم رو دیگه دولان نیست کلوف نیست، من از قلاب شماره 4 دارم استفاده میکنم برای این نخ. حالا میام از اینجایی که نخ رو وارد کردم میام پایه ها رو میشمارم. 1 2 3 4 5. میام بین 5 و 6 به این شکل نخ رو وارد میکنم و یک پایه کوتاه میبافم. همینجا 1 2 3 4 5 6. دوباره میرم اینجا از همینجا دوباره پایم رو وارد میکنم. حالا این بار 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3. ببینید بعد از بافت 3 تا زنجیره دوباره پایه ها رو 5 تا میشمارم. 1 2 3 4 و 5 و میام این قسمت بین 5 و 6 و دوباره پایه رو وارد میکنم پایه کوتاه و حالا 1 2 3 4 5 6. 6 تا زنجیره میزنم. دوباره میرم همون قسمتی که پایه کوتاه زدم. دوباره همونجا یک پایه کوتاه به این حالت. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میام از اینجا میشمارم. 1 2 3 4 5 و میرسم همین قسمت و همون جایی که اولین نخم رو وارد کرده بودم و به این شکل یک پایه کوتاه میبافم به این حالت. حالا ببینید روی این 6 تا زنجیره باید گلبرگمون رو تشکیل بدیم. پس میام اینجا
شروع میکنم به زدن 6 تا پایه بلند داخل این فضای 6 زنجیره. 1 2 3 4 5 و 6. 3 تا زنجیره میزنم. دوباره همینجا 6 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. به این شکل. حالا میرسم به این فضای 3 زنجیره. ببینید الان اینجا که فضای 3 زنجیره است 1 2 3 4 تا پایه است. میام از اینجا میرم این وسط و وسط مابین این 2 تا پایه بلند در میام بیرون. به این شکل میگیرم و به این حالت میارم بیرون و یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میرسم این قسمت و گلبرگ بعدی. 1 2 3 4 5 6 و 3 تا زنجیره. دوباره میرم این داخل. 1 2 3 4 5 و 6. دوباره میرسم به اینجا، میام ما بین این 2 تا پایه به این شکل میگیرم و میارم بیرون و یک پایه کوتاه میزنم. دوباره میام همینجا و 1 2 3 4 5 و 6. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میام اینجا 1 2 6 تا میبافم. خب ببینید من 6 تا پایه بلند رو بافتم. دوباره میام از اینجا، میام وسط این 2 تا پایه، میام به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. حالا بعد از زدن پایه کوتاه میام به اولین پایه بلند به این شکل میگیرم، یک بست میزنم و نخم رو کات میکنم. به این حالت اولین بافت من اجرا شد. به این شکل. حالا میریم برای رنگ بعدی. حالا میام با نخ صورتی، میام یه مرحله بالاتر، اول اینجا رو نگاه میکنم ببینم کجاست، تو همون راستا میرم نخم رو وارد میکنم. 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 و دوباره میرم همون داخل و یک پایه کوتاه میبافم. این بار 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. میام این بار 4 تا پایه جا میذارم. 1 2 3 4. میام اینجا. دوباره نخم رو وارد میکنم، یک پایه کوتاه میزنم. دوباره 1 2 3 4 5 6. میام همینجا، یک پایه کوتاه. 5 تا زنجیره. 1 2 3 4 5. دوباره میام اینجا، 1 2 3 4 تا رو رد میکنم، میام ما بین 4 و 5 پایه کوتاه. دوباره 1
2 3 4 5 و 6 و میام همینجا یک پایه کوتاه. دوباره 5 تا زنجیره 3 4 5 دوباره 4 تا رد میکنم میام اینجا و به این ترتیب ادامه میدم. خب من ادامه بافت رو انجام دادم. 5 تا زنجیرم رو زدم. میام به این قسمت اول به این شکل میگیرم و اینجا 3 تا پایه برام میمونه. مهم نیست. میام یک پایه کوتاه میبافم. دوباره میام اینجا و شروع میکنم به بافت 6 تا پایه بلند روی اولین 6 زنجیرم. 1 2 3 4 5 و 6 دوباره 3 تا زنجیره و دوباره بافت 6 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. بعد از بافت 6 تا الان اینجا رو نگاه کنید. 4 تا بود دیگه. میام این وسط به این شکل میگیرم و ما بین این 2 تا پایه بلند یک پایه کوتاه میزنم. دوباره شروع میکنم به بافت 6 تا پایه بلندم. دوباره این گلبرگ رو اجرا میکنم بهتون نشون میدم. خب ببینید دوباره من این گلبرگ رو بافتش رو انجام دادم. باز اومدم اینجا رو بهتون نشون میدم. ببینید از اینجا میام به این شکل میگیرم و پایه کوتاهم رو میبافم. دوباره میام اینجا گلبرگ بعدی. به همین ترتیب ادامه میدم و این رنج رو تمامش میکنم. خب حالا من باید رنگ بعدی رو بافتش رو انجام بدم. میام از همینجا میام اینجا از این قسمت میگیرم. تعویض رنگ داریم. نخم رو وارد میکنم و همینجا 6 تا زنجیره 2 3 4 5 6 دوباره میام همینجا داخل همین خونه و پایه کوتاه رو میبافم. 5 تا زنجیره 2 3 4 5 دوباره 4 تا پایه میشمرم 1 2 3 4 میام این قسمت و دوباره پایه کوتاه 6 تا 2 3 4 5 6 دوباره میام همینجا پایه کوتاه دوباره 1 2 3 4 5 1 2 3 4 تا رو رها میام روی بعدی. به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم. به انتهای کار که برسم اینجا 2 تا دونه میمونه که دیگه مشکلی نیست. بعد از زدن 5 تا زنجیره و پایه کوتاه دوباره میام این قسمت و شروع میکنم به بافت 6 تا پایه بلندم. دقیقا همین کاری که برای این قسمت انجام دادم برای اینجا هم به همین صورت ادامه میدم. خب ببینید دوستان من یه ردیف دیگه با رنگ سفید بافتم دقیقا مثل بقیه رج ها و کار به این شکل شد. حتما نخ رو ببرید پشت و با این نخی که ابتدای کار بود یه گره بزنید و این داخل این قسمت مخفیش بکنید که پشت کارتون تمیز در بیاد. نخ تو نخ نشه. ببینید پشت کار چقدر تمیزه. حالا بریم برای اتصال قسمت پشت و جلو. خب ببینید من الان
این بافت رو در واقع این پشت کار هست و این جلوی کار. میام از همین جایی که اتصال دادم با هم بافتیم 3 تا پایه بلند و در انتهای دقیقاً مشابه همین میام 20 تا زنجیره میزنم. پس 1 2 3 4 5 6 7 تا 20 تا. بعد از بافت 20 تا زنجیرمون میام از این قسمت اتصال، اینجایی که اتصال دادیم، میام از اینجا وارد میشم و یک بست میزنم، یک تک زنجیره. کار رو برمیگردونم، میام روی این 20 تا زنجیره، ببینید میام اینجا روی اولی یک بست میزنم، روی دومی یک بست میزنم، روی سومی یک بست میزنم. حالا میام روی 14 تای بعد پایه کوتاه میبافم. پس 1 2 3 4 تا 14 تا. خب من 14 تا پایه کوتاه رو بافتم و در ضمن فراموش کرده بودم از اینکه قلابم رو بزرگتر کنم. حالا 3 تای آخر رو هم من میام به صورت بست میزنم. پس 3 تای اول و 3 تای آخر رو به این شکل بست میزنم و 14 تای وسط از 20 تا رو من به این شکل بافتم. حالا میام روی بعدی از قسمت پشت کار هستیم. میام اینجا این اتصال رو به این شکل میدم و یه تک زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم. من به این 2 تا کاری ندارم. این تک زنجیره و این بست. میام اینجا و قسمت پشت رو میگیرم و شروع میکنم به بافت بست. 2 و 3 به این شکل. حالا دوباره از قسمت پشت پایه های کوتاه 14 تا می بافم. 1 ببینید قسمت پشت از گندمی پشتیش. 2 3 4 تا 14 تا. ببینید به این شکل. خب 14 تا پایه کوتاه رو بافتم. حالا میام اینجا 3 تا پایه بستم رو از قسمت لوپ پشتی میگیرم. 2 و 3. دوباره این قسمت که بافته شده کاری ندارم، میام اینجا و یک بست میزنم. دوباره یه تک زنجیره کار رو برمیگردونم. باز من به این 2 تا کاری ندارم، میام این قسمت پشتی از 20 رو میگیرم. 3 تای اول رو دوباره بست میزنم و دوباره شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه روی 14 تا. دوباره بافت رو ادامه میدم. 3 تای آخر بست میخوره. دوباره میام اینجا روی این قسمتی که بافتم، نه روی بعدی. همین کار رو به همین شکل ادامه میدم تا برگردم بگم تا کجا میخوام دهانه کیفم باشه. پس من به همین صورت ادامه میدم. خب ببینید بافت رو من ادامه دادم. همینجا هم من دکمش رو میزنم. ببینید تا این حد 15 تا من این قسمت جا گذاشتم. ببینید اینجا هم میشه 1 2 3 4 تا 4 تا از این گلبرگ ها و بعد بستم. وقتی میاد این قسمت جلو
دیگه کار رو بر نمیگردونم و بخوام انجام بدم. حالا باید دور تا دور بست بزنم. میام. پس وقتی رسیدم قسمت جلوی کار، شروع میکنم به بافت بست به این شکل. دور تا دور به این شکل من به این ترتیب میبافم. خب برای بافت بند کیف من از این گیره استفاده میکنم و چون نخم مشکیه و درست خودشون نشون نمیده، من اومدم با یه نخ دیگه میخوام بهتون نشون بدم. میام این قسمت گیره رو به این شکل نخ رو در میارم بیرون، یه تک زنجیره میزنم، 3 تا پایه کوتاه داخلش میبافم. 1 2 و 3. یه تک زنجیره میزنم، کار رو بر میگردونم. از این گندمی ها میام قسمت پشت رو میگیرم و میبافم. 3 تا داشتیم، پس 3 تا میبافم. حالا دور میزنم، کار رو بر میگردونم، میام روی این 3 تایی که مشخصه به این شکل میگیرم و میبافم. دوباره دور میزنم، میام روی این 3 تا. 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 یه بار دیگه دور میزنم، میبینید برجستگی ها رو میبافم. باز دور میزنم، این برجستگی ها میبافم. به همین ترتیب من هی دور میزنم، بافت رو هی انجام میدم به اون طولی که میخوام طول بندم باشه. بعد انتهای کار اتصال بهتون میگم که نسبت به اون یکی گیره به چه شکلی میشه. پس به این ترتیب من بافت رو ادامه میدم. خب ببینید من اون بند رو به اون حدی که خواستم بافتم. حالا میام ببینید الان میام از اینجا من باید شروع کنم به بافت دیگه، یعنی این قسمت رو بگیرم الان اینجا و این قسمت. من الان اینجا یه تک زنجیره میزنم. حالا میام این قسمت رو به اینجا، میبینید یه تک زنجیره زدم. الان اینجا رو به این برجستگی و بعد این گیره که در ادامه کار هست میام به این شکل و یک پایه کوتاه میزنم. میرم بعدی دوباره این برجستگی رو میگیرم و اینجا رو به این شکل میگیرم، این و میرم داخل گیره پایه کوتاه. حالا میام این و این رو میگیرم به این شکل میارم، یک پایه کوتاه میزنم و بعد یک تک زنجیره.
و نخم رو کات میکنم و به این شکل بند کیفم آماده شد.